سلام خدمت همه دوستان و عزیزان گرامی. من شایان صد هستم و با اولین قسمت از آموزش‌های آردوینو در خدمت شما هستم. حتما ویدیوی من با بنیامین بی و علی دوئل توی چنل دوئل رو دیدید، جنگ ربات‌ها. اگر ندیدید لینکش این بالا میذارم که حتما نگاه کنید، چون این اولین قسمت از سری جنگ ربات‌ها. توی مابین کارهایی که توی ساخت ربات‌ها من داشتم، به پیشنهاد شما دوستان توی ویدیوی جنگ ربات‌ها و پیشنهاد دوست صمیمی من علی گفتم یه ویدیوهایی از آموزش ساخت این ربات‌ها هم برای شما بذارم. توی چنل جهش کلا از قدیم که من این چنل رو ساختم قرار بر این بود که آموزش‌های تکنولوژی و اینها رو بدم. حالا فرصت نشد و این اولین ویدیو از سری جدیده که توی کانال جهش قراره آپلود بشه. توی این ویدیو من میخوام به شما به زبان ساده یاد بدم که چطور میتونید یک ماشین کنترلی با بلوتوث، وای فای یا حتی رادیو برای خودتون بسازید که حالا بعدها تبدیلش کنید به یک ربات که حالا مسابقه جنگ ربات‌ها اگر برگزار بشه تو شرکت بکنید. برای ساخت یک ماشین کنترلی ما نیاز به چند تا وسیله داریم. هولوش مثلا 4-5 تا وسیله کوچیک که با مبلغ زیر 2 تومن هم شما میتونید اینو تهیه کنید. برای اول کار من فقط یه توضیح میخوام بهتون بدم تو قسمت اول که با قطعات و وسایل مورد نیازمون آشنا بشیم. تو قسمت‌های بعدی مرحله به مرحله بهتون میگم که چجوری بعد این قطعات رو به هم دیگه متصل بکنید، چه چیزایی رو بعد در نظر داشته باشید که باعث خرابی قطعاتتون نشه، چه کارهایی رو بعد انجام بدید که رباتتون درست کار بکنه، ماشین کنترلیتون هیچ باگ یا مشکلی نداشته باشه و اینکه چطوری برنامه‌نویسی آردوینو رو شروع کنید. برای اینکه ما بخوایم اول کار شروع کنیم من میخوام قطعات رو به شما معرفی کنم. برای اینکه ما یه ماشین کنترلی بسازیم شما نیاز به یک مغز دارید. مغز یعنی چی؟ مغز همون آردوینو میشه، یک میکروکنترلر که شما بهش دستور رو میدید که اون کار رو انجام بده. این دستور هم با زبان‌های برنامه‌نویسی خیلی ساده شما میتونید آموزش بدید به اون مغز که این فرمان‌ها رو انجام بده. برای ساخت ما میتونیم از چند نوع آردوینو استفاده کنیم. آردوینو شامل نوع‌های مختلفی میشه. از سری اولیه آردوینو که به اسم آردوینو اونو و آردوینو مینی شناخته میشن خیلی سال گذشته، هولوش 10 12 الی 15 سال فکر کنم گذشته. من خودم هم هولوش همون 10 سال پیش با اینا آشنا شدم و پدر بزرگ این ربات هایی که شما الان توی ویدیوی دوئل دیدید میشه این ماشینی که اینجا میبینید. این ماشینی که اینجا میبینید من برای فکر کنم پروژه دانشگاه بود اینو ساختم. توی ترمای اولیه لیسانس بودم که اینو ساختم و به عنوان پروژه دادم و اولین بار بود که اصلا من با میکروکنترلر یا آردوینو آشنا شدم که دیدم چه دنیای جذابیه و باهاش میتونید چه وسیله‌های خفنی بسازید. یک نمونهش میشه همین ماشین کنترلی. شما میتونید باهاش قطعات هوشمند درست بکنید، نمیدونم مکانیزم‌های اتوماتیک درست بکنید. خیلی کارا اصلا نمیشه نام برد، انقدر کارهایی که میتونید باهاش انجام بدید زیاده. برای شروع من میخوام نوعای مختلف آردوینویی که حالا اینجا دم دستم هست رو بهتون نشون بدم. چند نوع دیگرم میگم، تصاویر اینا رو هم بغل ویدیو براتون میذارم که روی تصویر شما میتونید نوعای مختلف رو ببینید. به صورت اینکه حالا بخواید از نزدیک هم ببینید اسم و ایناشون هم روی تصویر میذارم که راحت تر باشه برای شما. اولین آردوینویی که حالا من اینجا پیش خودم داشتم آردوینو مگا هستش که نوع قوی تر شده آردوینو اونوه که باعث میشه پین‌های بیشتر داشته باشید که قطعات بیشتری رو بهش وصل بکنید. این آردوینو مگا برای این پروژه لازم نیست، یه حالت اوورکیل میشه، زیادی از حد میشه. این یه نوع آردوینوه. سریای جدیدتر آردوینو اومدن که شامل وای فای و بلوتوث هم میشن، یعنی روی خود اون مغز یه وای فای و بلوتوث هم قرار دادن که شما میتونید با استفاده از کدای اینا رو فعال بکنید و حالا استفاده‌های لازمه ببرید. مثلا میتونید به عنوان مودم بهش اتصال پیدا بکنید، میتونید به عنوان IoT اینترنت اشیا واسه هوشمندسازی قطعاتی که دوست دارید استفاده کنید، یا همین کار ساده‌ای که ما توی جنگ ربات‌ها انجام دادید به عنوان یک کنترلر بلوتوثی یا وای فای ازش استفاده کنید. به این نوع از آردوینو که شامل وای فای و بلوتوث میشن بهشون میگن ESP32. حالا نسخه‌های قدیمی اینا هم هستش که بهش میگفتن ESP8266 اگر اشتباه نکنم. این ورژن ESP32 به اسم ESP32 کم هستش که شامل یه دوربینه که شما میتونید به عنوان یه دوربین یا یه وبکم کوچیک هم ازش استفاده بکنید که این بورد داخلش هم وای فای داره هم بلوتوث داره، یعنی میتونید از طریق وای فای بهش وصل شید یا اینو وصل کنید به مودمتون و اطلاعاتتون رو بهش رد و بدل کنید. حتی جای رم هم داره که اون فایل دریافتی، ویدیوی دریافتی که از طریق دوربین میگیره رو توی اون رمش ذخیره بکنه. این یه ورژن دیگه است که میتونید مثلا واسه ساخت ماشین کنترلی استفاده کنید، ولی خیلی کوچیکه و شاید براتون سخت باشه که از این استفاده کنید. یه نسخه دیگه هم هستش که این نسخه کوچولو است، جدیدتر نسبت به ESP32 کم یا ESP32 کم یا همون کامرا.
این نسخه ESP32 S2 هستش که نسخه مینیشه، خیلی سایز کوچیکی داره، به شما میتونه وای فای و بلوتوث رو بده. شما میتونید همین رو متصل کنید به همین ماشین کنترلی و استفاده کنید. فعلا من فقط دارم بهتون میگم که آشنا بشید. برای ساخت ماشین کنترلی که داخل خود دوئل هم دیدید مثل همین، شما اول از همه باید مشخص کنید که این ماشینی که میخواید بسازید چند تا چرخ داشته باشه، با چند تا چرخ حرکت کنه. معمولا ربات ها یا ماشین ها 2 چرخ الی 4 چرخ دارن. 2 چرخ اگر استفاده بکنید، شما فقط عقب جلو رو میتونید تنظیم بکنید. باید یه چرخ حذفگرد بذارید که مثلا برای چپ و راست هم ازش استفاده کنید. اما اگه 4 چرخ استفاده بکنید، دستتون بازتره تو چپ و راست کردن. البته این مکانیزم چرخش فرمون رو نداره. ما به استفاده از کد میایم این مکانیزم رو بهش میدیم که بتونه به جهت‌های چپ و راست چرخش داشته باشه. برای شروع اگر مشخص کردید که رباتتون 4 موتور است یا 2 موتور است، میتونید از این موتورها استفاده کنید. حالا بسته به نیازتون 2 یا 4 عدد ازشون بگیرید. این موتورها تصویرشو من داخل ویدیو قرار میدم. موتورهای DC 6 ولت هستش که ماکسیموم ولتاژی که میتونن دریافت کنن 6 ولته. بیشتر از اونم میتونیم بهشون بدیم، ولی مشکلی که براشون ایجاد میشه یا گیربکسی که داخلشون هست، گیربکس های پلاستیکی، اون قیمت های پایین ترشون پلاستیکی هست، از بین میرن، ساییده میشن یا میشکنن، یا موتور بیش از حد داغ میکنه و باعث گیرپاچ کردن یا سوختن موتورتون میشه. به خاطر همین ماکسیموم ولتاژی که بهش میدید 6 ولت حتما باشه که تو دراز مدت براتون کار کنه. اگر بیشتر از این مدت باشه شاید دفعه اول کار کنه، برای 10 دقیقه کار کنه یا حتی 1 ساعت یا 1 روز. اما وقتی حرارت بیش از حد باشه این موتور داغ میکنه و میسوزه. در آن واحد نمیسوزه، به طول مدتی که داره ازش استفاده میشه ربط داره. هرچی بیشتر اون ولتاژ روش باشه امکان سوختنش بالاتر میشه. پس به خاطر همین شما ماکسیموم 6 ولت بعد اینا رو در نظر بگیرید. ما اگه 4 تا حساب بکنیم مثل همین ماشینی که الان اینجا داریم، 4 تا موتور براش قرار بدیم، شما نیاز به یک کنترلر دارید که بتونه این موتورها رو بهشون دستور بده که حرکت کنن. بهش میگن درایور موتور یا بهشون کنترل کننده موتور هم میگن. این نسخه 2 موتوره هستش که قابلیت کنترل 2 موتور رو به شما میده. بخوام دقیق تر بگم تصویرش رو صفحه میذارم براتون. ما اینجا 4 تا ورودی پیچی داریم که این 4 تا ورودی برای موتورهامون هستش. 2 تا مثبت و منفی برای موتور اول، 2 تا مثبت و منفی برای موتور دوم. 3 تا ورودی هم داریم برای جریان برق یا همون ولتاژمون که یکیشون جریان 5 ولت، یکیشون جریان 12 ولت. 5 ولت یعنی شما با 5 ولت وارد این میشید، جریان به این میدید و کنترلتون رو انجام میدید که باعث میشه سرعت موتور کم باشه، سرعت بالایی نداشته باشه، قدرتی نداشته باشه. یه قسمتی هم داره که 12 ولته که ما بیشتر از این استفاده میکنیم که بتونیم ولتاژ بالاتر بدیم. چرا؟ چون ما وقتی 12 ولت رو به این بدیم، این 12 تقسیم به 2 میشه، یعنی 2 تا 6 ولت به ما میده که باعث میشه ماکسیموم قدرت رو توی موتورهایی که داریم اگر 2 موتور باشه داشته باشیم. این به طور اسمی 12 ولته، اما میتونه تا هولوش 34 ولت رو تحمل بکنه. اما پیشنهاد من اینه که نهایت 20 ولت بهش برق بدید. برای کنترلش هم ما اینجا 4 تا پین داریم که این پینا مختص ارتباط گیری با میکروکنترلر یا مغز دستگاهمونه. حالا میتونه آردوینو باشه یا ESP32 که بهتون قبلتر توضیح دادم. این 4 تا پین دستور موتور اول و موتور دوم و سرعت، جهت سرعت رو مشخص میکنه. یعنی چی؟ 2 تا پین اول واسه دستور موتور 1 و موتور دومه، پین سوم برای سرعت موتور، پین چهارم برای جهت موتور. یعنی چی؟ ما این 4 تا پین رو وقتی با آردوینومون متصل بکنیم، از طریق این 4 تا پین ما میتونیم این درایور رو کنترل بکنیم. مثال میگم، شما دستور میدید که آقا پین 1 که موتور 1 باشه با سرعت مثلا 200 عدد، که توی ویدیوی دوئل اگر نگاه کرده باشید گفتم که ما دنده داریم توی ماشین های رباتیک یا ماشین های الکترونیکی. دنده ها به صورت PWM. PWM میشه سیگنال پالس الکترومغناطیسی، یعنی یه پالسی رو ما میدیم، بر اساس اون پالس مقدار ولتاژی که هست افزایش سرعت و کاهش سرعت رو انجام میدیم. ما این پین رو به آردوینو متصل میکنیم. مثال توی آردوینو ما میگیم که این سرعتش باید مثلا 150 باشه، یعنی اون 250 که ماکسیمومش میشه یه هولوش 40% 45% کمترش که یه سرعت مینیمم اولیه به ما بده. به خاطر همین پس موتور اول ما با سرعت 150 شروع به حرکت میکنه. پین آخری که پین جهت هستش معکوس کننده
حرکت موتوره. یعنی چی؟ یعنی ما بهش میگیم که فوروارد، رو به جلو حرکت کن، موتور رو به جلو حرکت میکنه با اون مقدار سرعتی که براش تعیین کرد. بعد میتونیم مثلا بگیم دنده عقب بیا، بکوارد بیا، یعنی به صورت عقب گرد باشه، پاد ساعت گرد، که باعث میشه جهت موتورها برعکس بشه، یعنی مثبت منفی موتور رو برعکس میکنه. این درایور موتور گفتم برای 2 تا موتور هستش، اما شما میتونید 4 تا موتور هم به این متصل بکنید. چطور؟ فقط کافیه که اون 4 تا موتورتون رو 2 به 2 با هم دیگه سری بکنید، یعنی مثبت و منفی 2 تا موتوری که کنار هم هستن رو به هم دیگه وصل بکنید و به این درایور بدید. این کار باعث میشه اون 2 تا موتور یک موتور تشخیص داده بشن واسه این درایور و قدرت لازمه رو داشته باشید. اما اگر بخواید شما 4 تا موتور رو به صورت جداگونه کنترل بکنید، هندل بکنید، مثلا مثل ماشین‌های آفرودی که 4x4 روشون می‌نویسه، یعنی 4 تا چرخ مجزا در حال حرکت هستن، باید از یک درایور موتور دیگه استفاده کنیم که این درایور موتور بهش میگن موتور شیلد درایور. حالا این درایور رو من براتون عکسشو میذارم الان داخل اینه، تو قسمت بعدی این ماشین رو باز میکنم و بهتون نشون میدم. اون شیلد درایور موتور که حالا تصویرش رو این بالا یا این سمت میبینید مخصوص آردوینو اونو هستش، یعنی واسه آردوینو قدیمی ساخته شده، نه آردوینو ESP32 که سری جدیده و ما ازش میخوایم استفاده کنیم برای ساخت ماشین بلوتوثی یا وای فای. برای اینکه ما بتونیم این درایور موتور رو به بورد جدید متصل کنیم، یه سری مراحل هست که تو ویدیوهای بعدی حتما بهتون میگم. یه سوال دیگه ای که خیلی از دوستان داشتن راجع به اینکه ماشین کنترلی از چه اجزایی تشکیل شده، چه جوری ساخته میشه، باتریش چه مشکلی داره، باتری‌ها رو بعد چه جوری بسازیم. ما واسه ساخت یک ماشین کنترلی به 4 تا اجزای مختلف نیاز داریم. 1 موتورهامونه، 2 درایور موتورمونه، 3 مغز کنترل کننده موتورمونه، 4 هم باتریه. حالا اجزای دیگه مثل بدنه و چرخ و شاسی و اینا هم هستش که حالا بسته به سلیقتون خودتون میتونید اینا رو تهیه بکنید یا بسازید. مثلا یه تخته بردارید مثل همین که تو این ربات میبینید، یه تخته ساده است که من برای شاسی ازش استفاده کردم و موتورها رو روش قرار دادم. مرحله بعدی باتریامونه. ما برای باتری ماشین حتما نیاز نیستش که از باتری‌های شارژی یا باتری‌های پاور بانکی که تو ویدیوی دوئل توضیح دادیم استفاده بکنید. شما میتونید از باتری قلمی هم استفاده کنید، اما مشکلی که استفاده از باتری قلمی واسه ما ایجاد میکنه اینه که باتری قلمی هر یه باتری 1.5 ولته. این 1.5 ولت ولتاژیه که این باتری‌ها به ما میدن تو حالت فول شارژ. ما باید 4 تا این باتری‌ها رو کنار هم دیگه بذاریم تا یه ولتاژ هولوش 6 ولت به ما بده که میشه همون 5 ولتی که داخل این بهتون گفتم. این ولتاژ واسه شروع و حرکت ماشین کافیه، اما قدرت و سرعت مورد نیاز ما رو نداره و چون مصرف دستگاه‌ها و قطعاتی که گذاشتیم بالا هستش، نهایت نیم ساعت الی 40 دقیقه جواب بده که باز هم کمتر از اینه. اگه شما سرعتش رو افزایش بدید، سرعت موتورها رو افزایش بدید، تعداد موتورها رو افزایش بدید، این 4 تا باتری کفاف این ماشین ما رو نمیده. باید مثلا 8 تا باتری بذارید، بعد باتری ها رو تموم شد بعد بندازید بره. صرف اقتصادی نداره و مورد نیاز ما نیستن این باتری. برای همین ما توی ویدیوی دوئل هم که بهتون نشون دادیم از باتری های پاور بانکی استفاده میکنیم، باتری هایی که توی تمام پاور بانک ها استفاده میشده و هنوز هم میشه. البته سری جدید لیتیوم پلیمریا اومدن که مثل باتری های گوشی نازک هستن، اما این باتری‌های هستن که توی حتی ماشین‌های تسلا هم استفاده میشه. برعکس باتری‌های قلمی یک بار مصرف نیستن، قابلیت شارژ دارن، ولتاژشون 1.5 ولت نیست، 3.7 ولت و 3.7 ولت ولتاژ خالی این باتری هستش. یعنی چی؟ شما این باتری رو به اسم باتری 18650 میتونید بخرید. حالا توی الکتریکی، بازار، قسمت‌هایی که قطعات الکترونیکی میفروشن، سایت‌ها، میتونید اینو تهیه کنید که نسخه‌های مختلفی، سایزهای مختلفی داره، برندهای مختلفی داره. برندهای چینی ارزون قیمتش هست، برندهای خوب مثل سامسونگ و LG هم هست که قیمت‌های بالاتری دارن. این باتری 2600 میلی آمپره واسه برند LG. حالا این باتری‌های شارژی 18650 روشون چاپ شده 3.7 ولت. این ولتاژیه که این باتری‌ها دشارژن یا خالی هستن. وقتی این باتری‌ها پر باشن، شارژ کامل شده باشن، ولتاژ اونا به 4.3 ولت میرسه. وقتی شما از این باتری استفاده میکنید، هر چقدر این ولتاژ که کم بشه، درصد نمایشگر، حالا اگه نمایشگر باتری داشته باشید، کم میشه. مثال اگه این باتری به ولتاژ 3.7 برسه، یعنی این باتری خالیه، هیچ انرژی داخلش نداره. برای اینکه بخواد انرژی داشته باشه، باید حتما شارژ بشه، به ولتاژ 4.2 برسه. چرا این اتفاق میفته روشون 3.7 میزنن؟ 3.7 ولتاژ اسمی هستش که این باتری‌ها باهاشون شناخته میشن، در صورتی که اون ولتاژ اصلی اینا 4.2. نوعای مختلفی هم این باتری داره، از میلی آمپرهای مختلفی. این الان نسخه 2600 میلی آمپریشه. ما نسخه های 1000، 1500 حتی 3500 میلی آمپری هم از این باتری ها داریم.
این باتری ها آمپ های مختلف داره، یعنی آمپری که میتونه تحمل بکنه، از خودش خروجی بده، آوتپوت بده، دشارژ بده. باتری داریم که مثلا میگن C1 آمپری که میتونه بهتون بده C1 میشه، یعنی 1 آمپر میتونه بهتون بده. اگه C2 باشه یعنی 2 آمپر میتونه به شما جریان بده. اگه C3 باشه 3 آمپر. اگر C5 باشه که این مدل C5 یعنی میتونه تا 5 آمپر در لحظه تخلیه شارژ داشته باشه. برای چه دستگاه‌های مورد استفاده قرار میگیره؟ واسه دستگاهایی که مصرفشون بالا، آمپر بالایی میکشن، مثلا توی رباتایی که ما داشتیم میساختیم و نیاز بود که مثلا قطعات سریع حرکت بکنن، آمپر بالایی باید داشته باشن. ما به C5 یا C5 نیاز داشتیم که 5 آمپر بده، اما شما میتونید مثلا C1 C2 شو بگیرید. این ورژن الان دست منه، هیچ چاپ تبلیغاتی نداره اما چاپ اسمی روش هستش که ولتاژ و نوع و ایناشو نشون بده. حالا یک مدل دیگه الان براتون میارم که چاپ تبلیغاتی هم روش داره. الان اینجا من چند تا مدل از این باتری ها رو دارم. الان این باتری به اسم سونی توی بازار فروخته میشه، اما من فکر نمی کنم اورجینال خود سونی باشه، چون از کیفیت چاپ و پلاستیکی که دورشه مطمئنم که اینو سونی نزده. من تصویر از نزدیکش هم دوباره همین قسمت یا همین قسمت براتون یه تصویر میذارم که از نزدیک ببینید. الان روی این باتری نوشته سونی، قابلیت شارژ، مدل 18605 و حجمش رو زده 10,000 میلی آمپر که امکان نداره توی این سایز ما بتونیم 10,000 میلی آمپر داخلش انرژی ذخیره بکنیم. از همین 10,000ش میتونیم بفهمیم که فیک، تقلبیه، واقعی نیست. اما کیفیتش خوبه با اینکه تقلبیه، اما من تستایی که ازش گرفتم خوب بوده، در حد مثلا همینایی که اورجینالن هستن قدرت خوبی داره. این باتری من تستایی که کردم، کیفیتی که ازش گرفتم هولوش 1500 میلی آمپره، یعنی این 10,000 رو یه صفرشو بعد برداریم، این 1000 هر یه دونش. مثلا توی این باتری شما میبینید که روش زده 4.2 ولت، در صورتی که این باتری که اورجیناله و مال برند LG روش نوشته 3.7 ولت، ولتاژی که اسمیه و رو تمام باتری‌های اصلی 18605 همین چاپ میشه. اما این اومده ولتاژ فول شارژش روش زده 4.2 که باعث میشه خیلی‌ها مثلا اشتباه بکنن، بگن این ولتاژش بالا، آی دستگاهمون خراب میشه، آیا ممکنه بسوزه. اینها همش تفکراتی که از روی این اسم به شما دست میده، در صورتی که تمام این باتری‌ها رو حالت فول شارژ همون 4.2 میشن و حالت دشارژشونه که 3.7. یه نسخه دیگه هم باز دارم، یه مدل دیگه هم از این باتری‌ها دارم که اصلا وزنش سبک‌تره نسبت به این دوتایی که الان بهتون نشون دادم. برندش هم فکر کنم برند دی‌پیه، حالا تصویرش هم دوباره براتون میذارم از نزدیک. این مدل هم نوشته باتری لیتیوم آیون، مدل 18650، ولتاژش رو زده 3.7، بعد میلی آمپرش هم زده 6800. این 6800 اسمیه و اشتباهه که باز یه صفر شما باید ورداریم. این هولوش 680 میلی آمپره که میشه گفت از این کمتره و حتی از این هم کمتره. این نوعای باتریه که ما نیاز داریم واسه ربات یا حالا ماشین کنترلیمون. حالا چه تعدادی از این باتری‌ها باید ما واسه این ماشین استفاده کنیم؟ ببینید تعداد باتری‌ها بستگی به ولتاژ مورد نیاز شما داره. مثال میگم، اگر ما فقط به 4 ولت نیاز داشتیم، یه دونه از همین باتری‌ها برامون کافی بود. اگر هولوش مثلا 10-12 ولت نیاز داشتیم، 3 تا از این باتری‌ها برامون کافی بود که 12 ولت رو به ما میدادش تو حالت فول شارژ. ما همون دشارژش رو در نظر میگیریم، میگیم ماکسیموم بین فول شارژ و دشارژ، یعنی این 50% شارژ داشته باشه، ما 4 ولت در نظر میگیریم. 3-4 تا 12 ولت، 4 تا 16 ولت، 5 تا 20 ولت. به خاطر همینم هستش که تو این جا باتری که برای این ربات‌های دوئل ما ساختیم و داریم استفاده میکنیم 5 عدد جای باتری قرار داره، برای اینکه ما بتونیم 20 ولت رو از این باتری‌ها دریافت بکنیم. حالا چطور ما میتونیم 20 ولت از این باتری‌ها بگیریم؟ باتری‌ها به دو صورت به هم دیگه میشه وصل بشن، به صورت موازی و سری. اگر ما این باتری‌ها رو به صورت سری وصل بکنیم، یعنی چی؟ یعنی پشت سر هم، یعنی مثبت این باتری به منفی این باتری وصل شه، مثبت این باتری به منفی این باتری وصل شه. این سری کردن باتری باعث افزایش ولتاژ ما میشه. باتری اول 4 ولته، وصل میشه به باتری دوم، باتری دوم میشه 8 ولت. وقتی میرسه به باتری سوم میشه 12 ولت، وقتی میرسه به باتری چهارم میشه 16 ولت، وقتی میرسه به باتری پنجم میشه 20 ولت. اما اینم باید در نظر بگیرید که باتریاتون همشون یک برند باشن، یعنی شما یه دونه این باتری نندازید، یه دونه این باتری بندازید، یه دونه مثلا این خیلی فیکا بندازید، خیلی تقلبیا بندازید. چرا؟ چون اینا دیدید روشون حجمشون متفاوته، میلی آمپراشون متفاوته، یکسان نیستن. این باعث میشه که یه باتری زودتر از اون خالی بشه. مثال میگم، شما باتری اورجینال میذارید اول، باتری فیکر رو میذارید وسط، باتری مثلا نیم اورجینال رو میذارید آخر. این باتری وسطیه زودتر از این دوتا خالی میشه و وقتی این خالی بشه جریان رو قطع میکنه. با اینکه این دوتا باتری هنوز شارژ دارن، اما این باتری چون شارژش تموم شده
جریانی به ما نمیده و به خاطر همین دستگاه کار نمیکنه، روشن نمیشه، خاموش میشه، این اتفاقا براش میفته. پس پیشنهاد من اینه که حتما یک مدل باتری داشته باشید. اگر فیک میگیرید همه رو فیک بگیرید، اگر اورجینال میگیرید همه رو اورجینال بگیرید. نگید من 2 تا فیک دارم میرم 2 تا دیگه مثلا اورجینال میگیرم، میشه رو هم دیگه میشه 4 تا نمیدونم 12 ولت اینا. نه، این اشتباه میشه. کار میکنه نه که کار نکنه، اما مثال میگم وسط کار یه ولتاژ پایین میاد، یهو قطع میشه، رباتتون خاموش میشه. این اتفاقا واسهتون پیش میاد. به خاطر همین من بهتون پیشنهاد میکنم همشون یک مدل باشن. حالا توی سری ما ولتاژ رو افزایش دادیم، از 4 ولت رسیدیم به 20 ولت، اما هنوز حجم باتریای ما همون 2600 یا 2000 میلی آمپریه که روشون نوشته شده. ما میگیم 2000، روشون نوشته 2600، ما میگیم 2000 میلی آمپر. خب ما 5 تا 2000 میلی آمپر رو کنار هم بذاریم 10000 میلی آمپر دیگه، درسته؟ اشتباهه. چرا اشتباهه؟ چون ما اینا رو به صورت سری وصل کردیم. وقتی سری باتری ها رو به هم دیگه متصل بکنید فقط ولتاژ افزایش پیدا میکنه، نه حجم باتری ها. برای اینکه بخواید حجم باتری افزایش پیدا کنه شما مجبور هستید به همون تعداد باتری به صورت موازی به باتری های قبلیتون متصل کنید. یعنی چی؟ 5 تا باتری سری شده دیگه ای رو هم به این 5 تا باتری سری شده قبلیمون اضافه میکنیم به صورت موازی. یعنی چطور؟ شما برفرض بگیرید که این پک باتری 5 تایی ماه، باتری هم داخلش قرار گرفته، 20 ولت هم به ما میده، حجم میلی آمپرش هم 2500 میلی آمپره. وقتی شما بخواید اینو به 5000 میلی آمپر افزایش بدید شما باید یکی دیگه مثل همین جو باتری داشته باشید، مثل همین دقیقاً 5 تا باتری دیگه که سری به هم دیگه وصل شدن و 20 ولت میدن و 2500 تا. اما این دوتا رو به هم دیگه چطوری وصل میکنید؟ این دوتا رو دیگه سری وصل نمیکنید، چون اگه سری وصل بکنید یهو ولتاژتون میره روی 40 ولت 45 ولت و باعث سوخت دستگاه و قطعات الکترونیکیتون میشه. برای اینکه این اشتباه رو نکنید حتما اطمینان بکنید که موازی به هم متصل شده باشن و بعد باتری ها رو توش قرار بدید. اگر اینا سری به هم وصل شده باشن و شما 10 تا باتری رو داخل این دو تا پک 5 تایی باتریتون قرار بدید حتما بردتون رو میسوزونید. واسه اینکه این دوتا به هم دیگه موازی وصل باشن چطور باید عمل کنیم؟ این پک به این پک مثبت به مثبت وصل میشه و منفی هم به منفی وصل میشه. وقتی شما این کار رو انجام بدید ولتاژتون ثابته، همون 20 ولت دارید میگیرید با اینکه 10 تا باتری دارید استفاده میکنید، اما حجم میلی آمپرتون افزایش میدید. یعنی چی؟ یعنی 20 ولت دارید به علاوه 5000 میلی آمپر باتری، یعنی 2 برابر کردید حجم اون میلی آمپری که اون 5 تا باتری شما داشت بهتون میداد. با این کار شما میتونید پک باتری درست بکنید که هم ولتاژ مورد نیازتون رو داشته باشه، هم مدت زمان مورد نیاز شما رو ساپورت بکنه. اگر زیادی از حد باتری پکتون تخلیه بشه شارژش طولانی تر میشه، امکان داره دیر شارژ بشه، اصلا شارژ نشه یا مشکلی واسه باتریاتون پیش بیاد. پس پیشنهاد من اینه که هیچ وقت نذارید باتریاتون کامل تخلیه بشه. یعنی همینجوری هی با ماشین بازی نکنید تا موقعی که ماشین دیگه مثلا روی هوا، مثلا لاستیکاش هم رو زمین که اصلا قدرتی نداره، بلند میکنید رو هوا داره میچرخه، دیگه رو هوا هم وایسه. وقتی روی هوا لاستیکاش هم ایست کامل بکنه، استاپ بشه، یعنی دیگه تخلیه کامل باتری انجام دادید و امکان داره این باتری از حد مورد نیازش که برای شارژ نیاز دارن پایینتر بره و دیگه نتونه خودش رو شارژ بکنه. این رو هم در نظر بگیرید که این باتری ها رو تا به قول معروف قطره آخرش استفاده نکنید، حداقل یه 10% ازش بذارید و بعد بزنید شارژ. مثلا اون باتری گوشی که میگن حتما بین 10 تا 80% باتریاتون رو شارژ کنید و استفاده کنید برای اینکه طول عمر باتریتون بیشتر بشه. خب تو این توضیحی که دادم الان باتری ها رو متوجه شدید. برای کنترل این ماشین ها هم شما میتونید از وای فای یا بلوتوث گوشیتون استفاده کنید. حالا این نسخه هایی که من آردوینو به شما معرفی دارم میکنم و حالا تو قسمت های بعدی هم بهتون نشون میدم نوعای مختلفی داره که میتونه به گوشی‌های اندرویدی متصل بشه، فقط به گوشی آیفون متصل بشه، تو نسخه‌های قدیمی اندرویدی متصل بشه، به نسخه‌های جدید آیفون متصل بشه، ورژن‌های مختلفی داره. این ورژنی که ما توی جنگ ربات‌ها استفاده کردیم برد ESP32 STV بود، یعنی نسل سوم ESP32 یا ESP32 بوده که ما استفاده داشتیم میکردیم. بلوتوث لو ولتاژ داره BLE، یعنی بلوتوثی که ولتاژ کمتری، برق کمتری مصرف میکنه واسه بهینه شدن کارایی. اما خیلی از گوشی‌های قدیمی نسخه BLE بلوتوث رو ساپورت نمیکنن و از بلوتوث کلاسیک استفاده میکنن. نسخه BLE از نسخه فکر کنم اگر اشتباه نکنم بلوتوث 4 یا 4.5 بود که اضافه شد. ما بلوتوث های BLE داشتیم که الان تمام ایرپادهای جدید، ساعت‌های هوشمند جدید از نسخه‌های BLE بلوتوث دارن استفاده میکنن که برق کمتری استفاده کنن.
به خاطر همین شما با این برد جدید میتونید فقط به دستگاه‌های جدید وصل بشید، با آیفون متصل بشید، چون آیفون بلوتوثش فقط بلوتوث BLE، یعنی از اون نسخه اولی که اومدش بلوتوثش رو باز کرد برای استفاده دستگاه‌های دیگه، شما بلوتوث BLE داشتید. به خاطر همین نمیتونید مثلا ورژن قدیمی داشته باشید مثل آردوینو اونو، یا حالا همون آردوینو مگا که اونو فقط نسخه بزرگتر شده شه. این آردوینو اصلا وای فای و بلوتوث نداره. شما برای اینکه بخواید به این از طریق بلوتوث یا وای فای متصل بشید، باید ماژول های جداگونه وای فای یا بلوتوث رو بخرید و به این متصل کنید و کد نویسی کنید تا بتونه از اون قسمت بلوتوث و وای فای استفاده بکنه، که توی این ماشین که با سخت افزار قدیمی ساخته شده برای هولوش 10 15 سال پیش از همین قابلیت استفاده شده. الان این برد سبز رنگی که اگر اینجا می‌بینید، حالا تو عکسش من براتون قرار میدم تو این قسمت یا این قسمت صفحه، این برد HC05 هستش که حالا ورژن های جدیدی هم ازش اومده، فکر کنم HC06 07 08 و 09. این HC05 بلوتوث ورژن 2.5 هستش که بلوتوث کلاسیکه و به دستگاه قدیمی مثلا اندرویدی های قدیم متصل میشه، با اندروید مثلا ورژن 5 6 اینا متصل میشه، اما به آیفون اصلا متصل نمیشه، یعنی بلوتوث آیفون اینو شناسایی هم نمیکنه. ما وقتی این برد جدید آردوینو ESP اومده و کار ما رو راحت کرده، نیازی نیست از اون استفاده کنیم. اما اگر میخواید که از حالت اولیه استفاده کنید، معمول استفاده کنید، من این برد هم براتون مینویسم، مشخصاتشو بهتون توضیح میدم و تو قسمت بعدی یه قسمت کاملتری میشه، تمام قطعات و تمام مشکلاتی که میتونه براتون پیش میاد و تمام اجزایی که نیازه رو بهتون توضیح میدم. این ویدیو فکر کنم طولانی شد واسه ویدیو اول، به نظرم همینجا کافیه. یه اطلاعات خلاصه از قطعاتی که ما داریم استفاده میکنیم، لوازمی که استفاده میشه، اطلاعات کوتاهی راجبشون بهتون دادم. امیدوارم دوست داشته باشید. اگر خوشتون اومده از این ویدیو، لایک و سابسکرایب یادتون نره، از من حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای بیشتر، آموزش‌های بیشتر و بهتر رو براتون بذارم. و این هم یادتون باشه که قسمت‌های بعدی جنگ ربات رو توی چنل دوئل حتما ببینید و از ما حمایت کنید. ممنونم از شما. من شایان صد هستم و این اولین ویدیو از سری جدید جهش بود. خدا نگهدار.